اما ما یک وهابیت دیگری هم داریم، وهابیت جهادی، وهابیت نظامی، وهابیت که دست به خشونت میبرد بر علیه شیعیان. در برابر وهابیت عقیدتی ما دیدیم که شیعه مراجع ما یخت، برادران عزیز ترک ما چی میگن؟ یخته، هیچ کاری نکردن، هیچ کاری نکردن، بلکه اینها سبب شدن که وهابیت گسترش بیابد و اینها بهترین سپر هستند برای وهابیت، نه تنها برای وهابیت، برای عایشه، برای ابوبکر، برای غاصبین فدک، برای عمر بن الخطاب. اینا بهترین سپر هستند، خودشان هم نمیدانند. همین فقه اونها، همین اصول اونها، همین مسیر اونها، اینها مسیر انحراف از اهل بیت طاهرین علیهم الصلاه و السلام و مسیر خدمت. من اگر وهابی بودم تمثالی از طلا درست میکردم از دو فرد، یکی از خمینی یکی از سیستانی، در بزرگترین شعرهای ریاض میگذاشتم و مردم را میگفتم که اینا را تکریر میکنید، خمینی و سیستانی. این خدمتی که این دو فرد کرده برای وهابیت، برای عمر و ابوبکر، ابن تیمیه نتوانسته بکنه، ابن حجر عسقلانی نتوانسته بکنه. و حالا روشن میشود عزیزان من. خب وهابیت تکفیری، وهابیت نظامی، عزیزان من شما قبل از انقلاب ایران بریبید درسته؟ کسی شیعه را میکشت، یعنی سال، من به تقویم میلادی میگویم عزیزان، انقلاب ایران شد سال 1979، دهه 70 میلادی. شما یک حزبش عمری سلفی دارید در جهان که شیعه را میکشد؟ نه، هیچ کی نیست. دهه 60 برگردید، در افغانستان، در پاکستان، در هند، در عراق، یک جا یک گروه سلفی شما دارید، تروریستی، عمری، سلفی غیر سلفی، که کارشان کشتن شیعیان باشد؟ خیر. برگردید قبلتر، دهه 1950 میلادی، درسته؟ شاه در ایران، شاه جوان اونجا حکومت میکنه، مصدق مثلا اون زمان، نه مصدق سال 1950 نه، سال 1950 بود مصدق، درسته؟ ملی شدن نفت ایران. در اون سالا شما دارید کسی در جهان اسلام، در مصر، در عربستان، در کویت، در عراق که تکفیری باشد، به خاطر تکفیر یعنی شیعیان را بکشد، نظامی باشد، تروریستی باشد بر علیه شیعیان؟ نه. ببینید عزیزان من، این که از کجا پیدا شد کشتار شیعیان را که بکشند، یعنی احزابی باشد مانند داعش، احزابی باشد مانند سپاه صحابه، لشکر جنگی مانند القاعده، که اینها شیعیان را بکشند، اینا از کجا پیدا شد؟ چرا پیدا شد؟ ببینید عزیزان، اینها برمیگرده به افغانستان. در عصر معاصر ما، من 200 سال پیش رو نمیگم، الان رو میگم، این برمیگرده در زمانی که شوروی وارد افغانستان شد. شوروی که وارد افغانستان شد، خب اونجا مردم بر علیه دولت قیام کردن، مردم سلاح گرفتن بر علیه دولت کمونیستی افغانستان و عده مردم عملاً پناهنده شدن به ایران و عده مردم پناهنده شدن به پاکستان. و اون اوائل انقلاب ایران بود. و اون زمان ببینید اگر انقلاب ایران نمیشد اصلا این سرنوشت تغییر میخورد، سرنوشت ما چیز دیگری بود. شما فکر بکنید، از جمله سرنوشت همین احزاب جهادی اینطوری رقم نمیخورد، به خاطر اینکه دولت ایران قبل از انقلاب آقای خمینی یک دولتی بود خیلی دوست با غرب، خیلی دوست با امریکا. شما فرض بکنید یک لحظه که دولت شاه اگر سقوط نکرده بود، جریان جنگ افغانستان چگونه رقم میخورد؟ و دولت شاه که سقوط کرد، اینا چگونه رقم خورد؟ ببینید عزیزان من، دولت شاه اگر سقوط نمی کرد، جو تکفیر شیعه به وجود نمی آمد و جو تقویت علمایی که شیعه را تکفیر میکنند به وجود نمی آمد و سرمایه گذاری برای اینکه شیعه را تکفیر بکنند نبود. و این که اگر دولت شاه سقوط نمی کرد، شوروی وارد افغانستان شده بود، این که عمده کمک های غربی ها برای مجاهدین افغانستان از طریق ایران صورت میپذیرفت، این یک حقیقت انکار ناشدنیه. دولت پاکستان یک دولت بسیار دزده. غربی ها مجبور شدند که از طریق پاکستان به گروه های مختلف افغانستان که در افغانستان با شوروی وارد جنگ بودن کمک بکنن، چون دیگر راهی نبود، دیگر دولتی نبود که اونجا افغان ها، مهاجرین افغانستانی اونجا حضور داشته باشن، غربی ها از اون طریق بخوان کمک بکنن اینها را مسلح بسازن. دولت ایران دولت مخالف غرب بود بعد از انقلاب ایران. اما اگر این دولت مخالف غرب نمی بود، مثل زمان شاه موافق غرب می بود، تمام این کمک های غربی ها، سلاح ها از طریق دولت ایران به افغانستان میرفت، به مجاهدین افغانستان میرفت. و اون وقت اصلا سرنوشت عوض بود. یعنی این جنگ افغانستان که شده بود، الان دیگر 40 سال میگذرد دیگر از جنگ افغانستان.
اون اوائل در اونجا گروه های تکفیری اصلا پیداشون نبود، چون کمک از چه طریق میشه؟ باید همینا برن تعظیم بکنن برای پیش حضرت آریامهر، پیش پادشاه ایران، و پادشاه ایران هم که اجازه که نمیداد حداقل که تکفیری ها بیان از خاک ایران برن اونجا افغانستان جهاد بکنن. متوجه شدید؟ و اصلا این جو تکفیر به وجود نمی آمد. این جو تکفیر که به وجود آمد اصل و اساسش از این خاطر عزیزان من که در افغانستان وقتی که جنگ شروع شد، کمک های خارجی ها شروع شد و برای امریکایی ها فرق نمی کرد که شما تکفیر شیعه میکنید یا نمیکنید در جنگ افغانستان. اما دولت پاکستان، دولت جنرال محمد ضیاء الحق، یک دولتی بود که از ایران بسیار هراس داشت. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ایران از شیعیان در جاهای مختلف به عنوان اهرم فشار برای علیه کشورهای مختلف استفاده میکرد. در لبنان مثلا حزب الله را درست کرده بود، در عراق، داخل عراق احزاب مختلف، حزب الدعوه، شورایی که باقر الحکیم در رأس اون بود، در جاهای مختلف احزاب مختلف درست کرده بود و این احزاب مختلف کارشان چی بود؟ نوکری ایران، نوکری خامنه‌ای و خمینی و دولت ایران، و برای اینکه برای دولت‌های منطقه فشار بیارن اینا. و تا امروز همین سیاست باطل را استفاده از شیعیان اقلیت در کشورهای مختلف، و این بسیار ضرر دارد برای ما شیعیان، برای شیعیان داخل ایران، برای خود ایران و برای شیعیان منطقه بسیار ضرر دارد که ایران از ما شیعیان استفاده می‌کند. به خاطر چی؟ به خاطر اهرم فشار بر دولت‌های منطقه. خلاصه این دولت پاکستان به این خاطر، و اینها دولت پاکستان به خاطر که شیعیان پاکستان را زیر فشار قرار بدهد و ایران نتواند از این شیعیان یک گروه منسجم درست بکند، شروع کرد به تکفیری ها را تقویت کردن و این گروه های تکفیری را میفرستد برای دوره دیدن داخل افغانستان، در جنگ داخل افغانستان. و این گروه و خود افغانستان، یعنی عمری های داخل افغانستان، خصوصا این فارسی زباناشون بسیار انسان های نازنینن. اینا تعصب ندارن، اینا خیلی با شیعیان مشکل ندارن. یک عده اون عمری هایی که در مرز پاکستان هستن، اونها بسیار خبیثن و اونها هستن که از پاکستان تکفیر را میگیرن میارن داخل افغانستان. خلاصه عزیزان من، اینجا و از جانب دیگر عربستان و مثلا امارات و اینا هم شروع کردن به پول فرستادن و اونا پول به کی میدن؟ پول به کسی میدن که تکفیری باشد، چون حساس فکر اونها همینه که از یک طرف باید جلوی شوروی را بگیرن و از جانب دیگر باید گروه هایی که با شیعیان خوبه اونها نباید جلو بیاین و در افغانستان در آینده نباید یک نظامی به وجود بیاد که بله اونجا مثلا دولت ایران، آقای خامنه‌ای، آقای خمینی اینا تأثیری داشته باشه. و لذا اینا از اونجا تکفیر شروع شد، گروه های جهادی تکفیری شروع شد. اصل ریشه القاعده و سپاه صحابه و غیر آن از اونجا هست. و دولت پاکستان به عنوان یک دولت بسیار خائن، یک دولت بسیار دزد، یک دولت بسیار فاسد، این گروه های تکفیری را بسیار تقویت کرد به خاطر کشتار شیعیان داخل پاکستان. اولین شیعه کشی در عصر حاضر که شروع شد عزیزان من در داخل پاکستان شروع شد. و این را چه کسانی گروه های انجام میداد؟ گروه هایی که میرفتن تربیت در افغانستان میدیدن، تربیت نظامی، و خود ارتش پاکستان هم اونها تربیت میدادن و خود ارتش پاکستان اونها را سلاح میدادن. و کار اینا چی بود؟ اینا کشتن شیعیان. و قبل از این که کشتار شیعیان مثلا در عراق شروع بشود، القاعده وارد عراق بشود، بعد القاعده وارد سوریه بشود، داعش به وجود بیاد، اول اونجا شروع شد. شما چرا فراموش میکنید؟ سالهای 84 85. و این به خاطر چی بود عزیزان من؟ این که سپاه صحابه به وجود آمد، غیر اینها واضح آشکار، تمام اینا مستند موجوده، فقط به خاطر حکومت ایران، به خاطر این که شیعیان باید در داخل پاکستان سرکوب بشوند، چون شیعیان پاکستان عددشان زیاده، میلیون ها عدد، 10 میلیون شیعه هست اونجا، و اینها برای یک اهرم فشار بر علیه دولت پاکستان تبدیل نشود، اینا باید سرکوب بشن. لذا شیعه کشی به صورت بسیار گسترده، بسیار درد آور، رنج آور، سالهای 80 میلادی، 90 میلادی، 2000 اینها ادامه یافت عزیزان من. و این چیز کسی که با تاریخ تشیع در پاکستان آشنایی دارد اینو میداند، این یک حقیقتیه. شیعیان رو در هر کوچه پس کوچه میکشتن و نابود میکردن. کسی نمیتونست بگه من شیعه هستم. دکتر شیعه ترور میشد، تاجر شیعه ترور میشد، سیاستمدار شیعه نمیتونست دست باز نماز بخونه، بعد میگفت من عمری هستم، تقیه میکرد، کشته میشد. و این تا امروز هم ادامه دارد، تا امروز هم ادامه دارد. و این علتش عرض کردم این بود. خب در مقابل این خب شیعیان پاکستان عددشان کم نیست. عرض کردم بعد از خود ایران بزرگترین عدد شیعیان در جهان در هند و یا در پاکستان.
شیعیان در هند بیشتر یا در پاکستان؟ الان من دقیق نمیدانم، شاید هند بیشتر باشه شیعیان بعد از ایران. شیعه در هند یا بیشتره یا در پاکستان بیشتره. خب اینها بسیار کشتار شدن و علتش چی بود؟ علتش انقلاب آقای خمینی بود. خب این پس مرجعیت سیاسی ما سبب کشتار ما شد. این خب اما مرجعیت سنتی ما، آقای خویی مثلا، آقای وحید خراسانی، اینها چی کار کردن در برابر این مرجعیت، این آغاز وهابیت جهادی بر علیه ما؟ آغازش در پاکستان، عرض کردم افغانستان و پاکستان بود. چی کار کردن اینا؟ چه موقفی داشتن اینا؟ هیچ موقفی نداشتن اینا، هیچ اصلا اطلاع شاید نداشتن اینا. زیاد خبراش میشنیدن از طلاب پاکستانی اتفاق افتاد، خو انا لله و انا الیه راجعون. بیشتر از این که اینا کاری نکردن. کاری کردن شما سراغ دارید؟ اینا سراغ هیچ کاری نکردن. اینا اصلا نفهمیدن، شاید تا الان هم نفهمیدن که علت چطور این وهابیت به وجود آمد. آخر سابق شیعیان را نمیکشتن. دههای 70 میلادی بگردید، 60 میلادی، 50 میلادی، 40 میلادی، 30 میلادی، برگردید به قرن اخیر، شیعیان را گروه جهادی نبود که شیعیان را بکشند. این از کجا به وجود آمد؟ این آقای وحید خراسانی میداند، این آقای صافی گلپایگانی، این از کجا به وجود آمد؟ اینا چه موقف اختیار کردن برای وهابیت جهادی؟ هیچ کاری نکردن. نه